مهمترین اصول هدف گذاری چی هستند؟ و چطوری میتونیم هدف گذاری درستی انجام بدیم تا احتمال رسیدنمون به هدف رو به 100% افزایش بدیم؟ اینا موضوعاتی هستن که قراره تو این ویدیو بر اساس نظرات آقای دکتر اندرو هیوبرمن بهشون پاسخ بدیم. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگیه. ویدیوها حاصل هم تجربیات شخصی من در زندگی و هم تحقیقاتم در بین منابع مختلف از جمله منابع معتبر خارجی هستن. واسه اگر دوست دارید از همراهان همیشگی کانال ما باشید، کانال رو ساب کنید، زنگوله رو فشار بدید تا در هر لحظه از انتشار ویدیوهای جدید مطلع بشید. اولین چیزی که باید راجع بهش صحبت کنیم اینه که هر چقدر که تعداد هدفهای شما در یک بازه زمانی مشخص بیشتر باشه، احتمال رسیدن شما به اون هدفها کمتر میشه. یعنی شما مثلا در یک بازه زمانی 3 ماهه تصمیم گرفتید که هم خودتون رو برای کنکور آماده کنید، هم سطح زبانتون رو به حدی برسونید که امتحان آیلتس بدید و هم یک هنر یاد بگیرید. پس احتمال این که شما به هر ستای این هدف‌ها تو این بازه زمانی برسید خیلی کمتره. اما اگر برای خودتون اولویت بندی کنید که مثلا از بین این 3 هدف تو این بازه زمانی الان این که من وقتم رو و تمرکزم رو روی کنکور بذارم از همه واجب تره و تمام تمرکزتون رو روی اون هدف بذارید، احتمال این که شما بتونید به همون یه دونه هدف اصلی که برای خودتون تو اولویتتون قرار داره برسید خیلی بیشتره. و این نشون میده که اولین گام برای رسیدن به یک هدف اولویت بندی هدف هاست. تو اولویت بندی نداشته باشید که کدوم هدف در رأس انتخاب شما قرار داره، احتمال رسیدن به همه هدف ها در یک بازه زمانی خیلی کاهش پیدا میکنه. دومین پایه هدف گذاری بررسی میزان سختی هدفی که انتخاب کردیم. یعنی هدف ها رو ما در 3 طیف مختلف دسته بندی میکنیم. یا درجه سختی اونها اینه که خیلی راحت هستن، یا درجه سختی متوسط دارن، یا تو دسته بندی درجه خیلی سخت قرار میگیرن. مثلا شما قرار دارید با خودتون که میگید من میخوام جای اساسی داخل منزل رو جابجا کنم، چون احساس میکنم مثلا میز تلویزیون اون سمت باشه یا مثلا مبلا این سمت باشه خیلی بهتره. این هدف جزء دسته بندی اهداف خیلی آسون قرار میگیره. حالا یه هدفی میزان سختی اون خیلی زیاده. مثلا شما تصمیم میگیرید که برید طراحی فرش بخونید و بشید بهترین طراح فرش ایران. یا میخواین برای خودتون یک کسب و کاری را بندازید در زمینه پوشاک یا در زمینه کفش و میگید که من باید مثلا تا سال آینده بشم اولین برند مطرح کشورم. خب این جزو دسته‌بندی خیلی سخت قرار میگیره. حالا بیایم بررسی کنیم که آیا دسته‌بندی اهدافی که خیلی سختن سرانجام خاصی دارن یا اونایی که خیلی آسونن. شاید با خودمون فکر کنیم که خب اون اهدافی که خیلی ساده هستن سریعتر و خیلی زودتر از بقیه اهداف بهشون دست پیدا میکنیم. اما نظر آقای دکتر هیوبرمن برخلاف اینه. یعنی ایشون میگن که اگر هدفی که شما انتخاب میکنید تو دسته‌بندی خیلی ساده قرار بگیره، یه بخش از مغز به اسم بیزال گانگلیا که مسئول اینه که تصمیم گیری برای شما بکنه و شما رو به سمت هدفی که دارید هل بده اصلا فعال نمیشه. یعنی این ناحیه مغز اصلا فعال نمیشه که شما به سمت هدفتون حرکت کنید، با اینکه خیلی ساده است. تا حالا براتون واقعا پیش نیامده که قصد داشته باشید داخل منزل یه جابجایی انجام بدین تو اسباب اساسیه، اما همین یه هدف ساده شما مدت‌ها به تعویق بیفته؟ برعکس، اگر یه هدفی تو درجه سختی متوسط قرار داشته باشه، یعنی در این حد باشه که مثلا یه خورده برای شما چالش برانگیز باشه، با یه کمی اضطراب و نگرانی همراه باشه، یه بخشی از مغز هست به اسم Orbital Frontal Cortex. این بخش مغز چه کاری انجام میده؟ این بخش مغز مسئول بررسی احساسات ما در حالتهای مختلف در مواجهه با هدف هامونه. زمانی که اون درجه سختی هدف در حد یه متوسط یا یک مقدار زیادی سختی باشه، این قسمت فعال میشه و شروع میکنه به کمک کردن به شما
و شما رو در اون مسیر هدفی که دارید میرید ثابت قدم تر نگه میداره. یعنی به شما میگه که آره این هدفه که تو انتخاب کردی یه هدف طولانی مدت، درسته باید براش وقت بذاری، ناامیدی داره، نگرانی داره، ولی ادامه بده، چون این هدف طولانی مدتی به راحتی به دست نمیاد. پس ناامیدی ها، اضطراب ها و نگرانی های تو توی این راه کاملا طبیعیه و به شما کمک میکنه که همچنان به سمت هدف خودتون در حرکت باشین. نکته بعدی تو هدف گذاری مشخص کردن اقداماتی است که باید انجام بدین. یعنی شما وقتی هدف مشخصی برای خودتون دارید، باید بدونید که برای رسیدن به اون هدف چه اقداماتی قرار انجام بدین. و اگر اقداماتتون مشخص تر باشن، واضح باشن و شما بدونید که قرار چه کارهایی انجام بدین، زودتر و بهتر به اون هدف میرسین. یک مثال بزنم براتون. شما قصد دارید که داخل خونتون رو یک سری تغییرات ساختمانی بدید. یعنی مثلا قصد دارید که دیوار پذیرایی رو بردارید، پذیرایی با آشپزخونه سرهم بشن، بعد کف خونه رو مثلا سرامیک یا پارکت کنید و یه سری تغییرات اینطوری توی خونه انجام بدید. پس هدف شما اینه. شما توی این مسیر چه اقداماتی باید انجام بدید؟ شما باید پول فراهم کنید تا برید سراغ کارهای بنایی ساختمان. حالا اگر قرار باشه که شما پول همه این چیزها رو یه بار فراهم کنید برای تغییرات اساسی توی ساختمونتون، یه پول خیلی زیادی لازم داره که شما ممکنه اون رو نداشته باشید. چندین ماه طول میکشه تا شما این پولا رو جمع کنید، تا هر ماه یه مقدار پسنداز میکنید که من همه کارهای خونه رو یه باره انجام بدم و بنایی رو شروع کنم. یک سری اتفاقات ناخواسته توی این مسیر میفته. مثلا ماشینتون خراب میشه، مثلا خدای نکرده یه بیماری یا مریضی پیش میاد، یه مهمون اصلا یه دفعه ناخونده میاد خونتون یه مدتی میمونه و یه سری هزینه های جانبی برای شما به وجود میاد که پیش بینی نشده بودن. پس یه مقدار از این پوله هی میره و شما نمیتونید اون مقداری رو که واقعا لازم بوده برای بنای کامل خونه فراهم کنید. حالا چه اقداماتی میتونید انجام بدید در مسیر هدفی که دارید؟ باید بیایید و اقداماتتون رو در راه هدفی که دارید دسته‌بندی کنید به تیکه‌های کوچیک‌تر. یعنی که شما بگید من الان پول مثلا بنایی رو دارم که به بنا بدم بیاد دیوار خونه رو جابجا کنه. خب شروع کنید. بیایید و اول از جابجایی دیوار شروع کنید. بعد ماه بعد پول جمع میکنم برای مثلا تعویض پارکت‌های خونه. پس این شد اقدام دوم. حالا تو این مسیر یک سری اقدامات رو در راستاش باید انجام بدید. مثلا چجوری من میتونم پول بیشتری رو فراهم کنم؟ یه شیفت اضافه کاری وای میستید. مثلا 2 کلاس خصوصی برمیدارین. و اینا میشن اقداماتی که شما برای رسیدن به اون هدفتون تو مسیری که شروع کردید و دارید تیکه تیکه انجام میدید، اونها رو دارید پیگیری میکنید. پس تا اقدامات شما برای خودتون کاملا واضح و مشخص نباشن که در راه رسیدن به این هدف چه اقداماتی میخواید انجام بدید و بخش اونها رو در نظر نگیرید، هم رسیدن به هدف شما یا خیلی زمان بر میشه یا در نهایت غیر ممکن میشه و شما اصلا اقدام نمیکنید با انجام اون کار. چهارمین موضوع مسئله زمانه. یعنی که شما چقدر زمان میبره که به اون هدفتون برسین و زمانی که رسیدن به یک هدف براش لازمه خودش به 2 زیر مجموعه تقسیم میشه: به درجه سختی اون هدف و مهمتر از اون تحملی که شما نسبت به اون سختی کشیدن دارین. آخه در آدم‌های مختلف میزان تحمل سختیشون با همدیگه فرق داره. ممکنه من یه آدمی باشم که بتونم یه شرایط خیلی سخت رو تحمل کنم و از پسش بر بیام. مثلا من شاید میخوام رژیم بگیرم، مثلا 10 روز بتونم تحمل کنم گرسنگی کشیدن رو، شبا شام نخورم. شاید شما یه آدمی باشید که نتونید 10 روز تحمل کنید، 5 روز تحمل میکنید. پس منظورم اینه که هم به سختی هدف بستگی داره، زمانی که طول میکشه و تعیین میکنید تا به هدفتون برسید، و هم به میزان تحمل شما به اون سختیه. منتها چیزی که دکتر هیوبرمن میگه مدت زمانی که به صورت معقول برای اکثر آدم‌ها مغز باید یک فرایند رو پروسس کنه تا به اون هدف برسه، بازه‌های زمانی 3 ماه است. یعنی شما باید طوری هدفتون رو زمان بندی کنید که حداقل در طول 3 ماه بتونید یک بخش از اون اهدافتون رو پیش برده باشید تا این باعث ادامه انگیزه در شما بشه. مثلا شما قرار آیلتس بگیرید. لیسنینگ، اسپیکینگ، رایتینگ و ریدینگ دارید.
پس بهتره که بیایید به جایی که بگید مثلا من توی 3 ماه یه دفعه همه این 4 تا مهارت رو با هم میخوام یاد بگیرم و 100% بهشون برسم تا برم آزمون بدم، بگید خب حالا اولین چیز به نظر من اینه که من توی این بازه زمانی 3 ماهه بتونم اول روی لیسنینگم کار کنم، چون این مهمترین قسمت زبانه. تا وقتی که من نتونم خوب گوش کنم، خب قطعا صحبت کردنم هم مشکل خواهد بود. پس باید اهداف رو جوری انتخاب کنید که به طور معقول در یک بازه زمانی 3 ماهه حداقل یه مقداری از اون رو جلو برده باشین. این باعث ادامه انگیزه در شما میشه، وگرنه خیلی اوقات اگر نتونید اون بازه‌های زمانی به اون مقدار چیزی که مشخص کردید دست پیدا کنید، باعث میشه که 100% یا حداقل 80% شما از اون هدفی که داشتید کلاً کناره گیری کنید. و نکته آخر قابل سنجش بودن هدفه. قابل سنجش بودن یعنی چی؟ یعنی شما یه سری اهدافی رو ممکنه دنبال کنید که اینا معیار و میزان مشخصی رو برای سنجیده شدن داشته باشن. همون مثالی که برای رژیم زدم. شما شروع میکنید به رژیم گرفتن و میتونید هفتگی یا ماهیانه خیلی راحت به روی ترازو و خودتون رو وزن کنید. و این به شما نشون میده که در راه هدفی که داشتین، ورزشی که کردید، رژیمی که گرفتید، چقدر کاهش وزن داشتین. پس دیدن کاهش وزنتون و دیدن اون مقداری که وزن کم کردین به شما انگیزه میده. این هدف قابل سنجشه. اما یه سری اهداف هستن که سنجش اونها به این راحتی ها امکان پذیر نیست، یعنی معیار و ملاک مشخصی برای سنجیده شدن ندارن. مثلا شما سعی میکنید که یه خورده دیدگاهتون رو از منفی بودن به مثبت نگری تغییر بدید. میگی خب من آدمی بودم که تا حالا تو زندگی خیلی منفی نگر بودم و هر کی به من میرسه میگه فلانی تو چرا انقدر آدمی هستی با دید منفی، از این به بعد من میخوام آدم مثبت نگری بشم. یا اصلا میگید که من میخوام آدم خوش اخلاق تری بشم. آیا واقعا معیار سنجش خاصی برای درجه خوش اخلاق تر شدن شما وجود داره؟ یا شما مثلا میتونید سر هر ماه بیاید خودتون رو اندازه‌گیری کنید، بگید که خب من اینقدر مثبت نگرتر شدم یا اینقدر مهربونتر شدم. پس یک روش‌های دیگه و تکنیک‌های دیگه رو برای سنجش هدفی که مد نظرتون بوده انتخاب کنید. پس همین قابل سنجش بودن هم حتی یکی از چیزهایی هستش که میتونه برای رسیدن به هدفتون به شما خیلی کمک کنه. یعنی قبل از اینکه یک هدفی رو انتخاب میکنید باید بفهمید روش سنجش اون هدف چیه. چون وقتی شما نتیجه عمل کردتون رو ببینید، این هم به شما انگیزه میده و شما رو ثابت قدم تر میکنه در راه اون هدفی که انتخاب کردید. دکتر هیوبرمن در ادامه میاد یک سری اشتباهات رایج در هدف گذاری رو هم بررسی میکنه که خیلی نکات جالبی دارن. اما من دیگه به خاطر که این ویدیو بیش از حد طولانی نشه، اونها رو در ویدیوی بعدی براتون کامل بررسی میکنم. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید و مثل همیشه خوشحال میشم که نظراتتون رو در مورد موضوعاتی که داخل کانال قرار داده میشه با من در کامنت ها به اشتراک بگذارید.